چشمان مرا بگشا تا از شریعت تو چیزهای عجیب بینم. من در زمین غریب هستم، اوامر خود را از من مخفی مدار. با سلام و درود فراوان خدمت شما دوستان عزیز، من کشی جهانگیر خوشحالم که با برنامه دیگه از مجموعه برنامه‌های شناخت مسیحیت در خدمتتون هستم. ما در جلسه گذشته مبحث کتاب مقدس شناسی رو آغاز کردیم و طی 7 دلیل ثابت کردیم که این کتاب الهی عالی ترین مرجع در ثبت مکاشفه الهیه و مصون از خطاست. حالا میخوایم شما رو با 3 ویژگی منحصر به فرد این کتاب آسمانی آشنا بکنیم. اجازه بدید که رؤوس مطالب امروز رو خدمتتون معرفی بکنم. اولین ویژگی که مطالعه خواهیم کرد در رابطه با اصالت کتاب‌های مختلف کتاب مقدس هست و بعد از اون به اعتبار کتاب‌های مختلف کتاب مقدس خواهیم پرداخت و در نهایت آخرین ویژگی رسمیت کتاب‌های مختلف کتاب مقدس خواهد بود. پس به اولین ویژگی یعنی اصالت کتاب‌های مختلف کتاب مقدس می‌پردازیم. منظور از اصالت اینه که کتاب مورد نظر توسط نویسنده‌ای که نامش در اون کتاب هست نوشته شده باشه و یا در صورتی که نویسنده اون معلوم نباشه مربوط به نویسنده یا نویسندگانی باشه که در روایات به اونها اشاره شده و اگر نام نویسنده در روایات وجود نداشته باشه به زمانی مربوط بشه که روایات به اونها اشاره میکنن. کتابی جعلی یا ساختگیه که در تاریخی که به اون نسبت داده میشه نوشته نشده باشه و یا اثر نویسنده‌ای که ادعا میشه کتاب مربوط به اوست نباشه. کتابی اصالت داره که شامل حقایق واقعی باشه و زمانی غیر اصیله که متن اون به نوعی تغییر کرده باشه. میخوام توجه شما رو به چند دلیل برای اثبات اصالت کتاب‌های مختلف عهد عتیق و عهد جدید از کتاب مقدس جلب بکنم. پس اول به اصالت کتاب‌های عهد عتیق میپردازیم. با توجه به محدودیت‌های زمانی که این برنامه داره اصالت کتب عهد عتیق رو از نظر کلی مورد بحث قرار میدیم و برای این منظور کتاب‌های عهد عتیق رو به 3 قسمت کلی یعنی کتاب‌های شریعت، کتاب‌های پیامبران و کتاب‌های سایر نوشتجات تقسیم میکنیم. پس اول به اصالت کتاب‌های شریعت میپردازیم. بعضی از منتقدین جدید قبول ندارن که تورات توسط موسی نوشته شده. کسانی که معتقدن تورات از مدارک دیگه اقتباس شده اون رو به مدارک یهوه‌ای، الوکیمی، تصنیعی و کهانتی تقسیم میکنن که دارای مؤلفین زیادی بودن. اما در اینجا میخوام به دلایلی اشاره بکنم که ثابت میکنن موسی نویسنده تورات بوده. اولا ثابت شده که حتی در زمان حمورابی عده زیادی دارای سواد بودند و قرنها قبل از ابراهیم در بابل نسب‌نامه‌های معتبر وجود داشته و احتمال داره که ابراهیم این لوحه‌ها رو از حران به کنعان آورده باشه و به این صورت موسی به این اطلاعات دسترسی پیدا کرده. علمای الهیات همیشه عقیده داشتند که کتاب پیدایش توسط موسی نوشته شده و استدلال اونها هم بر این مبنایی که چون موسی به لوح‌های که عرض کردم خدمتون دسترسی داشته یا از روایت شفاهی مطلع بوده و یا اینی که این حقایق رو مستقیما توسط خدا به او مکشوف شده و یا از تمام موارد که ذکر کردم استفاده کرده برای نوشتن کتب تورات. و علاوه بر این در 4 کتاب دیگه تورات بارها ذکر شده که موسی نویسنده اونها بوده. مثلا ما در کتاب خروج باب 17 آیه 14 و 34 آیه 27 میخونیم که به او دستور داده شد که بنویسد و او این کار را انجام داد در خروج 24 آیه 4. باز میگوید که آنچه نوشت عبارت بود از کلمات این شریعت. تثنیه 28 آیه 58 و چند واژه دیگه که مثل واژه‌های مثل این کتاب یا این تومار شریعت و کلمات این تورات که در تثنیه 29 20 و همچنین باب 29 آیه 21 و باب 31 آیه 24 به این واژه اشاره شده. همچنین خارج از تورات ما در سایر قسمت‌های عهد عتیق 13 بار می‌بینیم که موسی به عنوان نویسنده تورات یا کتاب تورات موسی یوشع 18:31 اول پادشاهان 2:3 و کتاب موسی در نهمیا 3:1 معرفی شده.
در عهد جدید هم می‌بینیم که خداوندمون عیسی مسیح بارها موسی را به عنوان نویسنده تورات اشاره کرده. مثلا در لوقا باب 16 آیه 29 عیسی مسیح همچنین تعالیم زیادی از تورات رو به موسی نسبت میده، مثل آیه‌ای که در متی باب 8 آیه 4 بهش اشاره میکنه. یک بار از نوشته‌های موسی عیسی مسیح صحبت میکنه که در یوحنا باب 5 آیه 46 بهش اشاره شده و غالب نویسندگان عهد جدید موسی و نوشتجات او را یکی میدونن. اعمال رسولان باب 15 آیه 21 و از شریعت موسی صحبت میکنن. اعمال رسولان باب 13 آیه 39 و اول قرنتیان باب 9 آیه 9. همچنین بعضی از تعالیم تورات رو باز به موسی نسبت میدن. اعمال رسولان باب 3 آیه 22. در خود تورات هم دلایلی وجود داره که نشون میدن که تورات توسط موسی نوشته شده. این دلایل عبارتند از اینی که نویسنده تورات شاهد عینی وقایع ذکر شده در کتاب خروج هست، یا مورد دیگه نویسنده تورات سرزمین مصر رو خوب میشناخت و از وضع جغرافیایی و طبیعی اون مطلع بود. و علاوه بر اینها نویسنده تورات کلمات متعدد مصری به کار میبره و به رسوم و عاداتی اشاره میکنه که به هزاره دوم قبل از میلاد تعلق داره. یکی از علمای الهیات به نام رونالد کنت هریسون میگوید تورات یک تألیف هماهنگ 5 جلدی است، نه مجموعی از نوشتجات ناهماهنگ. کتاب تورات بر اساس زمینه معتبر تاریخی شرح میدهد که خدا چگونه خود را بر مردم مکشوف فرمود و قوم اسرائیل را برای خدمت و شهادت مخصوصی در جهان برای تمام بشریت انتخاب کرد. نقش موسی در تنظیم این نوشتجات بسیار مهم است و به همین دلیل در رابطه با تبدیل قوم اسرائیل به یک ملت واحد دارای مقام شایسته‌ای می باشد و بی جهت نیست که هم یهودیان و هم مسیحیان او را متوسط شریعت می دانند. خب این بود اصالت کتب شریعت. حالا میپردازیم به اصالت کتاب‌های پیامبران. یهودیان کتب پیامبران رو به 2 دسته پیشین و متأخر تقسیم میکنن. مطابق با این تقسیم بندی کتب پیامبران پیشین عبارتند از یوشع، داوران، اول و دوم سموئیل، اول و دوم پادشاهان. کتب پیامبران متأخر عبارتند از اشعیا، ارمیا، حزقیال و گروه دیگری از پیامبران به اصطلاح کوچک که تعداد اونها به 12 نبی میرسه. در مورد پیامبران دسته اول یا پیشین دلیلی وجود نداره که با روایت معتبر مخالفت کنیم، چون بر این اساس یوشع نویسنده کتابیه که نام او رو داره و داوران هم توسط سموئیل نبی نوشته شده. کتاب داوران بعد از آغاز پادشاهی در اسرائیل و قبل از سلطنت داوود نوشته شده که این مورد ما در کتاب داوران باب 19 آیه 1 و باب 21 آیه 25 میخونیم. کتاب اول و دوم سموئیل طبق روایات معتبر اول سموئیل باب‌های 1 الی 24 توسط سموئیل و اول سموئیل باب 25 الی دوم سموئیل باب 24 توسط ناتان و جاد نوشته شده. کتب اول و دوم پادشاهان توسط ارمیا یکی از معاصرانش نوشته شد. اول پادشاهان باب 11 آیه 41 و باب 14 آیه 19 و باب 14 آیه 29 نقل قول‌های شاهدان عینی در مورد ایلیا، الیشع و میکایا هستند. اسارت آثار پیامبران متأخر هم روشنه. کتاب اشعیا به خود او تعلق داره که ما در باب 1 آیه 1 میبینیم و میبینیم که عیسی مسیح و رسولانش هم کتاب اشعیا و حتی قسمت‌هایی که مورد سوال قرار گرفته رو متعلق به او میدونن. در متی باب 8 آیه 17 بهش اشاره شده. به ارمیا هم دستور داده شد تمامی سخنانی رو که من به تو گفتم در توماری بنویس. در ارمیا باب 30 آیه 2 این رو میخونیم و گفته شده که او تمام بلا رو که بر بابل میبایست واقع بشه در توماری مینویسه. ارمیا باب 51 آیه 60 و بیشک باروک نویسنده بخش مهمی از آثار ارمیاست. ارمیا باب 36. از حزقیال هم خواسته شد که بنویسه. حزقیال باب 24 آیه 2 همونطور که از حبقوق نبی خواسته شد که بنویسه. حبقوق باب 2 آیه 2.
در رابطه با کتب گروه دیگری از انبیا، به اصطلاح انبیای کوچک که شامل 12 نبی هستند، از جمله هوشع، یوئیل، آموس، اوبدیا، یونس، میکا، ناهوم، حبقوق، سفنیا، حجی، زکریا و ملاکی نبی، علمای الهیات معتقد هستند که نام‌هایی که در ابتدای کتاب‌ها به عنوان نویسنده ذکر شده کاملا صحیح هستند. مورد سوم اصالت سایر نوشتجات عهد عتیق است. سایر نوشتجات عهد عتیق به 3 قسمت تقسیم شدند که عبارتند از کتب اشعار شامل مزامیر و امثال و ایوب، غزلها و رود و مراثی و جامعه و استر. دوم کتاب‌های تاریخی غیر نبوتی شامل دانیال و عزرا و نهمیا. و سوم سایر کتب تاریخی مثل اول و دوم تواریخ. در دوم تواریخ باب 35 آیه 4 در مورد مزامیر و آثار سلیمان به نوشته داوود و نوشته پسرش سلیمان اشاره شده. از 150 مزمور فقط 100 تای اونها دارای نام نویسنده هستند که در بین اونها 73 مزمور اثر داوود، 11 مزمور اثر بنی قوره، 12 مزمور اثر آساف و 2 مزمور اثر سلیمان و 1 مزمور اثر ایتان و 1 مزمور اثر موسی است. در مورد سایر مزامیر نام نویسنده هم ذکر نشده. طبق عنوان‌هایی که در امثال وجود داره، باب‌های اول تا 24 اثر سلیمان هستند و باب‌های 25 تا 29 هم به اون نسبت داده شدند و باب 30 به آگوربون یاقه و باب 31 به لموئیل پادشاه نسبت داده شده. در کتاب ایوب به نام نویسنده اشاره نشده، ولی به احتمال قریب به یقین خود ایوب نویسنده این کتاب هست، چون معتقدیم که این کتاب تجربیات ایوب رو با امانت کامل تشریح میکنه و در واقع هیچ کس به خوبی خود ایوب نمیتونسته تجربیات و سخنانش و همچنین سخنان الیفاز و بلدد و سوفر و الیهو و همچنین خدا رو نقل بکنه. غزلها هم به سلیمان نسبت داده شده. این رو در باب 1 غزلهای 1 میبینیم و دلیلی وجود نداره که در این مورد شک بکنیم. یکی از علمای الهیات به نام آرچر میگوید طبق روایت کلیسایی از دورانهای اولیه تا کنون این اعتقاد وجود داشته است که غزلها اثر سلیمان می باشد. کتاب روت را با کتاب داوران مربوط می دانند و نویسنده آن که نویسنده داوران نیز می باشد به احتمال قوی سموئیل است. خب کتاب مراثی به ارمیا نسبت داده شده و عنوان اون هم صحت این موضوع رو تایید میکنه و روایات موجود هم صدق این اعتقاد رو ثابت میکنه. از نظر سبک و روش استدلال هم شباهت‌های زیادی به کتاب‌های ارمیا داره و میتونیم با اطمینان اون رو به ارمیای نبی نسبت بدیم. در مورد نویسنده کتاب جامعه، تمام علمای مسیحی سلیمان رو نویسنده این کتاب میدونن، چون به حکمت بی حد او در باب 1 آیه 16 و کارهای عظیمی که انجام داده باب 4 آیات 4 الی 11 اشاره شده. تا دوره اصلاحات کلیسا تمام علمای یهودی و مسیحی این کتاب رو اثر سلیمان میدونستند. نویسنده کتاب استر ملکه فارس ممکنه مردخای یهودی باشه که از وقایع مذکور در اون اطلاع کافی داشته. به طور خلاصه میشه گفت که نویسنده این کتاب یک یهودی بوده و در زمانی که در این کتاب ذکر شده در ایران زندگی میکرد و به مدارک ثبت شده دربار هم دسترسی داشته. این رو میتونیم در باب 2 آیه 23، باب 9 آیه 20 و باب 10 آیه 2 این کتاب ببینیم. سبک اون شبیه کتاب‌های عزرا و نهمیا و تواریخ ایام هست. مورد دوم کتب تاریخی غیر نبوتی هستند. کتاب دانیال بیشک توسط سیاستمداری به همون نام نوشته شد. نویسنده خودش رو به نام دانیال معرفی میکنه و به صورت اول شخص مفرد صحبت میکنه. باب 7 آیه 2 این کتاب میخونیم. به علاوه به دانیال دستور داده شد که کتاب رو حفظ بکنه. باب 12 آیه 4. کتاب دارای وحدت کامل و نام دانیال در سراسر اون وجود داره. عیسی مسیح این کتاب رو به دانیال نسبت میده در متی باب 24 آیه 15
و علمای مسیحی تاریخ نگارش اون رو حدود قرن ششم قبل از میلاد تخمین زدن. کتاب عزرا بدون شک توسط عزرای نبی نوشته شد، چون نویسنده از اول شخص مفرد استفاده کرده. در کتاب عزرا باب 7 آیه 28 میخونیم. نویسنده کتاب نهمیا خود نهمیا یعنی ساقی پادشاه ایران بوده، چون اولین آیه این کتاب میگوید کلام نهمیا ابن حکلیا باب 1 آیه 1 و به علاوه غالب قسمت‌های اون به صورت اول شخص مفرد نوشته شده. این کتاب در زمان ملاکی بین سالهای 424 الی 395 قبل از میلاد نوشته شده. مورد سوم سایر کتب تاریخی هست که طبق روایات موجود نویسنده این کتاب‌ها عزرا هست، چون پایان وقایع تاریخی در اول و دوم تواریخ با شروع وقایع تاریخی در کتاب عزرا کاملا هماهنگی دارند. همچنین شباهت سبک نگارش این آثار این احتمال رو قوی میکنه که نویسنده اونها عزرای نبی باشه. تاریخ نوشته شدن کتب اول و دوم تواریخ قبل از تاریخ نگارش کتاب عزرا بین سالهای 450 الی 425 قبل از میلاد هست. در رابطه با اصالت کتاب‌های عهد جدید باید عرض بکنم که هرچند در مورد تاریخ نوشته شدن غالب قسمت‌های عهد جدید نظرات انتقادی وجود داره، ولی هر روزه گرایش بیشتری به نظرات سنتی دیده میشه. دلایلی در دست هست که ترتیب قرار داده شدن اناجیل هم نظر یعنی متی و مرقس و لوقا با تاریخ نوشته شدن اونها مطابقت داره. اوریجین که یکی از پدران کلیساست غالباً از این اناجیل به همین ترتیب نقل میکنه. روایات به ما میگویند که متی حدود 15 سال در فلسطین موعظه کرد و بعد از اون به کشورهای مختلف مسافرت کرد و بر اساس گفته مشهور پاپیاس که میگوید متی کلام رو به زبان آرامی تألیف کرد، میشه به این نتیجه برسیم که وقتی او در سال 45 میلادی از فلسطین خارج شد از خود انجیلی به زبان آرامی باقی میگذاره و مدتی بعد انجیل یونانی رو هم که به دست ما رسیده برای مستمعین جدیدش حدود سال 50 میلادی می نویسه. با توجه به شرایط زمان و دلایلی که در انجیل مرقس وجود داره میشه گفت که تاریخ تألیف اون بین سالهای 67 و 68 میلادی است. موافقت همگانی وجود داره که انجیل سوم توسط لوقای طبیب، اون طبیب حبیب نوشته شده. تاریخ تألیف اون حدود سال 58 میلادی بوده. عده‌ای در رابطه با انجیل یوحنا اون رو به خاطر اینکه بر الوهیت مسیح تاکید داره رد میکنن. این اشخاص میگن که اناجیل هم نظر در مورد مسیح چنین عقیده‌ای رو ابراز نمیکنن، ولی باید بدونیم که این عقیده کاملا غلط هست، چون در اناجیل هم نظر هم انجیل متی، مرقس و لوقا هست. مسیح به همان اندازه که در انجیل یوحنا ذکر شده دارای الوهیت هست. در ادامه اصالت کتاب‌های عهد جدید باید عرض کنم که کشف پاپیروس 52 که شامل 5 آیه از باب 18 انجیل یوحناست و به نیمه اول قرن دوم تعلق داره، یکی از دلایل مهم بر اصالت انجیل یوحناست. همه محققین مسیحی کتاب اعمال رسولان رو اثر لوقا میدونن، یعنی همون نویسنده انجیل سوم، و امروزه 10 رساله از رسالات انتسابی پولس رسول رو اثر خودش میدونن و فقط در مورد رسالات شبانی یعنی اول و دوم تیموتائوس و رساله تیتوس به علت سبک متفاوت نگارشی که داره بعضی به شک دارن. ولی نباید فراموش بکنیم که سبک نگارش یه نویسنده با توجه به سنش و موضوعی که داره در موردش بحث میکنه ممکنه تغییر بکنه. در رابطه با رساله عبرانیان، نویسنده این رساله معلوم نیست و هیچ کس نمیدونه که چه شخصی او رو نوشته، اما بیشک توسط یکی مسیحی دانشمند در حدود سالهای 67 تا 69 میلادی تألیف شده. رسالات یعقوب و یهودا حتما به وسیله دو برادر عیسی نوشته شدند و در رسالات اول و دوم پتروس اثر خود پتروس هستند، اما عده‌ای با توجه به سبک نگارش اون معتقد هستند که دوم پتروس رو شخص دیگه ای نوشته. این تفاوت نگارش بین دو رساله امکان داره
به دلیل این باشه که پتروس در نوشتن رساله اولش از یک کاتبی به نام سلوانوس استفاده کرده. در اول پتروس باب 5 آیه 12 میتونیم این مورد رو مطالعه کنیم و رساله دوم رو هم خودش نوشته باشه. 3 رساله یوحنا و کتاب مکاشفه یوحنا توسط یوحنای رسول نوشته شده و اختلافی که در سبک نگارش رسالات یوحنا با کتاب مکاشفه وجود داره میتونه به همون علتی باشه که در مورد رسالات پتروس هم عرض کردم. یعنی ممکنه در نوشتن رسالات از دیگران کمک گرفته ولی مکاشفه یوحنا رو خودش به تنهایی نوشته باشه و همچنین تفاوت موضوع هم میتونه دلیل دیگه‌ای برای تفاوت سبک نگارش به حساب بیاد. این موضوع در واقع تفاوت نگارش ها یا سبک نگارش ها کوچکترین تأثیری بر مسئله الهامی بودن این نوشتجات ندارن، چون ما اثر نهایی رو الهامی میدونیم نه سبک نگارش نویسنده رو. خب در این قسمت میرسیم به دومین ویژگی، یعنی اعتبار کتاب‌های مختلف کتاب مقدس. در این رابطه باید عرض کنم که کتابی معتبر هست که حقایق رو بیان میکنه و موقعی جعلیه که نسخه موجود با نسخه اولیه اون تفاوت داشته باشه. با توجه به این موضوع ابتدا اعتبار کتب عهد عتیق و کتب عهد جدید رو با این عناوین با هم مورد مطالعه و بررسی قرار میدیم. ابتدا اعتبار کتاب‌های عهد عتیق رو با هم بررسی میکنیم که در اون به 2 مورد اشاره میکنم. در مورد اول خواهم گفت که مسیح اعتبار عهد عتیق رو تایید میکنه و بعد دلایل مربوط به تاریخ و باستانشناسی رو با هم مطالعه خواهیم کرد. مورد دوم اعتبار کتاب‌های عهد جدید هست که در اون به 4 مورد اشاره خواهم کرد. مورد اول نویسندگان عهد جدید دارای صلاحیت بودند. همون نویسندگان امین و درستکار بودند. مورد سوم نوشته‌های اونها با همدیگر هماهنگی دارند و مورد چهارم مندرجات عهد جدید با تاریخ و تجربه‌های روحانی مطابقت دارند. پس به مورد اول یعنی اعتبار کتاب‌های عهد عتیق می‌پردازیم. در مورد اعتبار کتاب‌های عهد عتیق به 2 حقیقت مهم اشاره می‌کنم که اولین مسئله مهمی که باید بهش توجه داشته باشیم اینه که عیسی مسیح اعتبار کتب عهد عتیق رو تایید کرد. در اناجیل می‌خونیم که عیسی مسیح به صراحت اعتبار عهد عتیق رو تایید می‌کنه. وقتی که در شروع خدمتش در مورد ملکوت آسمان به مردم تعلیم میداد، برای اونها کاملا روشن میکنه که نیومده تا یک مذهب جدید تأسیس کنه. میخواست مردم بدونن که او رقیب موسی و سایر پیامبران نیست، بلکه تنها هدفش تحقق گفته های اونهاست. و به همین جهت در متی باب 5 آیه 17 چنین میخونیم: گمان مبرید که آمدم تا تورات یا صحف انبیا را باطل سازم. نیامدم تا باطل نمایم، بلکه تا تمام کنم. زیرا هر آینه به شما میگویم تا آسمان و زمین زائل نشود، همزه یا نقطه از تورات هرگز زائل نخواهد شد تا همه واقع شود. همچنین عیسی مسیح پس از زنده شدنش از مردگان، وقتی 2 نفر از پیروانش رو ملاقات میکنه برای تشویق و تقویت ایمانشون، از پیشگویی هایی که در تورات موسی و کتب سایر انبیا شرح میده و اونها رو تایید میکنه و چنین میگه در لوقا باب 24 آیات 27 و 44 و 45 رو قرائت میکنم که میفرماید: سپس تمام پیشگویی هایی را که درباره خودش در تورات موسی و کتاب های سایر انبیا آمده بود برای آنان شرح داد. آنگاه به ایشان فرمود: آیا به یاد دارید که پیش از مرگم وقتی با شما بودم میگفتم که هرچه در تورات موسی و کتاب‌های انبیا و زبور داوود درباره من نوشته شده است همه باید عملی شود. حال با آنچه که برای من اتفاق افتاد همه آنها عملی شد. آنگاه ذهنشان را باز کرد تا همه پیشگویی‌های کتاب آسمانی را درک کنند. وقتی یهودیان می‌خواستن عیسی مسیح رو به خاطر اینکه ادعا کرده بود که پسر خدا سنگسار کنند، مسیح با تایید کتاب مقدس برای اونها استدلال کرد که ادعاهاش صحیحه. صحبت مسیح در این آیه
آیه که میخوام خدمتتون عرض بکنم یکی از محکمترین بیاناتش در رابطه با اعتبار عهد عتیقه. من در اینجا میخوام این آیه رو با هر 4 ترجمه موجود فارسی برای شما نمایش بدم تا اهمیت این گفته عیسی مسیح رو در رابطه با تایید عهد عتیق ببینیم. در انجیل یوحنا باب 10 آیه 35 در ترجمه کلاسیک یا قدیمی میخونیم که میگوید ممکن نیست کتاب محو گردد. در ترجمه مژده همین آیه میگوید ما میدانیم که کلام خدا هرگز باطل نمیشود. در ترجمه هزاره نو میگوید و هیچ بخش از کتاب مقدس از اعتبار ساقط نمیشود. زیباترین ترجمه رو من ترجمه تفسیری میدونم که میگوید غیر ممکن است مطالب نادرستی در کتاب آسمانی باشد. پس ما از این گفته عیسی مسیح در این آیه میبینیم که چگونه او عهد عتیق و آیات عهد عتیق را تایید میکنه. ما نه تنها در انجیل تاییدات صریح عیسی مسیح رو بر عهد عتیق داریم، بلکه او در بسیاری از موعظه ها و آموزه‌هاش از عهد عتیق نقل قول میکنه و بقایای اونها رو معتبر میدونه. من در اینجا میخوام فقط به چند تای اون اشاره بکنم. نمونه آیاتی که عیسی مسیح در اون آموزه‌های عهد عتیق رو تایید میکنه. مثلا در مرقس باب 13 آیه 19 در مورد آفرینش کائنات توسط خدا صحبت میکنه. در متی باب 19 آیه 4 و 5 در مورد خلقت مستقیم انسان. در مورد وجود شیطان و ذات شریر او در یوحنا باب 8 آیه 44. در مورد طوفان در زمان نوح انجیل لوقا باب 17 آیه 26 و 27. در مورد نابودی شهرهای سدوم و عموره در انجیل لوقا باب 17 آیه 28 الی 30. در مورد ظهور خدا به موسی در بوته مشتعل در مرقس باب 12 آیه 26. در مورد نوشته شدن تورات توسط موسی در انجیل لوقا باب 24 آیه 28. در مورد دادن نان من در بیابان در انجیل یوحنا باب 6 آیه 32. در مورد وجود خیمه عبادت در انجیل لوقا باب 6 آیات 3 و 4 و در مورد سرگذشت یونس و ماهی در انجیل متی باب 12 آیات 39 و 40 بهشون اشاره شده. و از اونجایی که عیسی مسیح تجسم خدا بود از حقایق اطلاع داشت و اگر این مطلب صحیح نمی بود او به هیچ وجه اونها رو تایید نمی کرد. به همین دلیل لازمه که تاییدات او رو در مورد حقایق بپذیریم. در غیر این صورت حقانیت او رو مورد شک قرار میدیم. مورد دیگه که میخوام در موردش مطالعه بکنیم دلایل مربوط به تاریخ و باستان شناسیه. تاریخ نشون میده که موضوعات ذکر شده در کتاب مقدس در مورد اقوام سرزمین‌های مصر و آشور و بابل و ماد و پارس و نظایر اونها کاملا صحیح است. نام بعضی از فرمانروایان این کشورها در کتاب مقدس وجود داره و تمام مطالبی که در عهد عتیق در مورد اونها بیان شده به وسیله کشفیات تاریخی تایید شدن. به عنوان مثال در دوم پادشاهان باب 17 آیه 3 الی 6 نام شلمناسر چهارم پادشاه آشور که ما امروز او رو به نام سارگون دوم میشناسیم ذکر شده. در این آیات میخونیم که او شهر سامره رو محاصره میکنه و مردم رو به اسارت آشور میبره. تاریخ نشون میده که او در سالهای 722 الی 705 قبل از میلاد سلطنت میکرد. نام او یک بار دیگه در کتاب مقدس ذکر شد در اشعیا باب 20 آیه 1 که البته به نام سرجن نامیده شده. از فرمانروایان دیگه که در عهد عتیق نام برده شده نام بلشسر پادشاه بابل در دانیال باب 5 آیه 30 و همچنین نام کوروش کبیر پادشاه فارس 30 بار در عهد عتیق اومده. نکته قابل توجه اینه که اشعیا نبی 150 سال قبل از اینکه کوروش کبیر به پادشاهی برسه در مورد او پیشگویی میکنه. البته نام صدها پادشاه و فرمانروای دیگه هست اما از اونجا که وقت برنامه اجازه نمیده فقط به این چند نمونه اکتفا میکنیم. باستان شناسی صحت غالب بقیه کتاب مقدس رو هم تایید کرده. مثلا لوحی که در
بابل به دست اومده حاوی شرح طوفانیه که شباهت زیادی به طوفان نوح که در کتاب مقدس ذکر شده داره. کتیبه‌های دره فرات نشون میدن که 4 پادشاه مذکور در واقعه جنگ پادشاهان که در باب 14 کتاب پیدایش به اون اشاره شده واقعا وجود داشته. آثار هیروگلیفی مصر ثابت میکنن که حتی 1000 سال قبل از ابراهیم خط و کتابت وجود داشته. باستانشناسی همچنین تایید کرده که قوم اسرائیل در مصر زندگی میکرد و در اون کشور در اسارت به سر میبرد و در نهایت از اونجا رهایی پیدا میکنن. الواح تل آمارنا صحت کتاب داوران رو تایید میکنه. یکی از کشفیات بزرگ باستانشناسی کشف تومارهای دریای مرده در غارهای کومران است. در سالهای بین 1947 الی 1956 میلادی تعداد 981 تومار در 11 غار واقع در شمال غربی دریای مرده کشف میشه. تاریخ نگارش این تومارها مربوط به سالهای 250 قبل از میلاد الی 68 میلادی میرسه که به زبانهای عبری، آرامی و یونانی نوشته شدن. این تومارها شامل کتب عهد عتیق، تمام کتب به غیر از کتاب استر، کتاب‌های اپوکریفا، دعاها و بخشی از مدارک حقوقیه. در میان تومارهای عهد عتیق 19 نسخه از کتاب اشعیا، 25 نسخه از کتاب تثنیه و 30 نسخه از کتاب مزامیر داوود موجود هست. محققین بعد از بررسی‌های بسیار به این نتیجه رسیدن که هیچ تناقضی بین متون یافت شده با متن امروزی کتاب مقدس نیست و این مسئله سند محکمی برای اثبات حقانیت کتاب مقدسی است که امروز در دست ما قرار داره. و شکی نیست که هرچه علم باستانشناسی پیشرفت میکنه اطلاعات بیشتری در تایید صحت مطالب کتاب مقدس به دست میاد. خب مورد بعدی که میخوام بهش اشاره بکنم در رابطه با اعتبار کتاب‌های عهد جدید است. در این مورد میخوام به 4 حقیقت مهم اشاره بکنم. این 4 مورد شامل نویسندگان عهد جدید دارای صلاحیت بودند و همین نویسندگان امین و درستکار بودند. مورد سوم نوشته‌های اونها با هم دیگه هماهنگی دارن و مورد چهارم اینه که مندرجات عهد جدید با تاریخ و تجربه‌های روحانی مطابقت دارن. در مورد صلاحیت نویسندگان عهد جدید باید عرض بکنم که اونها صلاحیت و توانایی داشتن که در مورد حقایق الهی شهادت و تعلیم بدن. متی و یوحنا و پتروس از حواریون مسیح و از شاهدان عینی و کارها و تعالیم او بودند. دوم پتروس باب 1 آیه 18 و اول یوحنا باب 1 3 آیه اول به این مورد اشاره میکنه. مرقس طبق نوشته‌های پاپیاس مترجم پتروس بود و هرچه رو که از تعالیم پتروس به یاد داشت به درستی ثبت میکنه. لوقا از همراهان نزدیک پولس رسول بود و طبق شهادت آیرینیوس انجیل رو که پتروس موعظه میکرد به رشته تحریر در میاره. پولس یقینا توسط مسیح انتخاب و منصوب میشه و به طوری که خودش میگوید و سایر رسولان هم تایید میکنن انجیل رو مستقیما از خدا دریافت میکنه. در غلاطیان باب 1 آیات 11 الی 17 به این مسئله اشاره میکنه. یعقوب و یهودا برادران مسیح بودند و در نوشته اونها این مسئله کاملا روشن هست. تمام اونها عطایای روح القدس رو یافته بودند و در نوشتن عهد جدید فقط از حافظه و شهادت‌های شفاهی و کتبی و اطلاعات روحانی استفاده نکردند، بلکه توسط روح القدس یعنی روح خدا صلاحیت و قدرت پیدا کردند که کلام خدا رو به ثبت برسونن. مورد دوم اینه که نویسندگان عهد جدید امین و درستکار بودند. با توجه به اخلاق عالیه‌ای که در لحن نویسندگان عهد جدید و اصالتی که در آثار اونها مشاهده میشه میتونیم اطمینان داشته باشیم که اونها از هر نوع فریبکاری دور بودند و اشخاصی امین و درستکار بودند. امانت اونها مخصوصاً از این نکته روشن میشه که این نوشته‌ها برای موقعیت و محبوبیت اجتماعی و حتی جان و مال اونها خطرناک بود. به هیچ وجه عاقلانه به نظر نمیرسه که اونها حاضر باشن
داستانی رو جلب بکنن که مخالف تمام سنن و عقاید موجود باشه و بعد بخوان جان خودشون رو برای اون داستان جعلی از دست بدن. مورد سوم اینه که نوشته های اونها با یکدیگه هماهنگی داشتن. نه تنها تضادی در سه انجیل هم نظر، یعنی انجیل متی، مرقس و لوقا وجود نداره، بلکه تایید و تکمیل کننده همدیگه هم هستن. مطالب مذکور در انجیل یوحنا رو میشه با سه انجیل دیگه کاملا هماهنگ دید. کتاب اعمال رسولان زمینه تاریخی 10 رساله پولس رو کاملا روشن میکنه. رسالات شبانی اول و دوم تیموتائوس و تیتوس به دوره بعد از خاتمه وقایع اعمال رسولان تعلق داره و عبرانیان و رسالات عمومی. وقتی میگم رسالات عمومی اشاره به تعداد 7 رساله هستش، از جمله رساله یعقوب، اول دوم پتروس، اول و دوم و سوم یوحنا و رساله یهودا منظورمه. و مکاشفه یوحنا رو میشه به طور قطع به قرن اول مربوط بدونیم. قسمت‌های مختلف عهد جدید از نظر محتوای تعلیم با هم دیگه کاملا هماهنگی دارن. مسیح در اناجیل دارای الوهیت هست. نوشته‌های پولس با یعقوب با یکدیگه تضادی ندارن، بلکه درباره ایمان و عمل از دیدگاه مختلف با تاکیدهای متفاوت صحبت میکنن. آموزهای مسیحی در اناجیل شروع میشن و در رسالات با جزئیات بیشتر بررسی و دنبال میشن و بین اونها هیچ تضادی وجود نداره. 27 کتاب عهد جدید در واقع یک تصویر هماهنگ از عیسی مسیح، اعمال و آموزهاش رو به ما ارائه میدن و همین امر اعتبار اونها رو تایید میکنه. مورد چهارمی که میخوام بهش اشاره بکنم مندرجات عهد جدید هست که با تاریخ و تجربه های روحانی مطابقت دارن. در عهد جدید اشارات زیادی به تاریخ اون زمان وجود داره که به چند تای اون اشاره میکنم. مثلا نامنویسی در زمان کورلیوس والی سوریه بود. در لوقا باب 2 آیه 2 این رو میخونیم. کارهای هیرود کبیر متی باب 2 آیات 16 الی 18. کارهای هرود انتیپاس متی باب 14 آیات 1 الی 12. کارهای هرود اغریپاس اول اعمال باب 12 آیه 1 و کارهای گالیون اعمال رسولان باب 18 آیات 12 الی 17 و کارهای هرود اغریپاس دوم در اعمال باب 25 آیه 13 تا باب 26 آیه 32. تا کنون کسی نتونسته حتی یک دلیل تاریخی پیدا بکنه که ناصحیح بودن وقایع ذکر شده رو در عهد جدید بخواد ثابت بکنه. از نظر تجربه های روحانی هم قبلا اشاره کردیم که اگه کسی وجود خدای متعال و حی و حقیقی و پرمحبت رو قبول داشته باشه، دلیلی نداره که نتونه بپذیره که معجزه امکان پذیره. امروزه شاید معجزات مادی زیادی مثل گذشته نیستیم، چون مانند گذشته احتیاجی به وجود اونها نیست. هدف اون معجزات عبارت بود از تایید مکاشفه الهی در ابتدای ظهور اون. ولی حالا که مسیحیت در تمام عالم شناخته شده است، دیگه نیازی به اون نوع معجزات وجود نداره. اما معجزات روحانی مثل تولد تازه، ثمرات روح القدس به عنوان تجربات روحانی بسیار بسیار فراوان اتفاق میافتند. پس میشه گفت که از نظر تاریخی و تجربیات روزمره روحانی هیچ چیزی که با محتوای اناجیل و رسالات عهد جدید تضاد داشته باشه وجود نداره. خب میرسیم به ویژگی سوم، رسمیت کتاب‌های مختلف کتاب مقدس. من در این قسمت به دو مورد اشاره میکنم. یکی رسمیت کتاب‌های مختلف عهد عتیق هست و بعد رسمیت کتاب‌های مختلف عهد جدید که در این قسمت به 4 مورد اشاره خواهم کرد که نوشته شدن کتاب‌ها توسط رسولان یا شاگردان اونها مورد اوله، مورد دوم مناسب بودن قرائت کتاب‌ها در ملأ عام، مورد سوم مورد قبول بودن کتاب‌ها توسط همه مسیحیان و مورد چهارم ارزش روحانی کتاب‌های عهد جدید هست. در رابطه با رسمیت کتاب‌های عهد عتیق باید عرض کنم که تقسیم بندی عهد عتیق عبری شامل کتب شریعت، کتب
انبیا و سایر نوشته‌ها هست. البته این تقسیم بندی به این معنی نیست که در قبول کتاب‌های رسمی عهد عتیق 3 مرحله وجود داشته. در بخش شریعت، تورات که شامل 5 کتاب هست در ابتدای عهد عتیق قرار داده شد، چون طبق روایات موجود نویسنده اونها موسی بود. در قسمت کتب انبیای رسمی از جمله اشعیا، حزقیال، ارمیا و غیره، البته دانیال با وجود دارا بودن عطای نبوت به دلیل داشتن مقام‌های دولتی، کتابش در بخش سایر نوشته‌جات قرار داده شده و در قسمت سایر نوشته‌های عهد عتیق با توجه به محتوا و هدف اونها تقسیم بندی شدن. مثلا مزامیر و امثال و ایوب به دلیل نگارش سبک اونها جزو کتب اشعار قرار گرفتن. غزل‌ها، رود، مراسی، جامعه و استر رو تومار نامیدن، چون در اعیاد فسح، پنتیکاست، ایام روزه، عید خیمه ها و پوریم خونده می شدن. دانیال و عزرا و نهمیا و تواریخ ایام جزو کتب تاریخی غیر نبوتی به حساب اومدن، چون توسط پیامبران رسمی نوشته نشده بودند. آموس هم که در کتاب پیامبران رسمی نبود، ولی خدا او رو که شبان و گوسفندان بود انتخاب کرد تا برای قوم اسرائیل نبوت بکنه. ما اینو در کتاب آموس باب 7 آیات 14 و 15 میبینیم و بدین صورت او جزو انبیای رسمی به حساب اومد و در میان دیگر پیامبران رسمی قرار گرفت. مورد بعدی رسمیت کتاب‌های مختلف عهد جدید هست. به رسمیت شناختن نهایی کتاب‌های مختلف عهد جدید ثمره تلاش سازمانی یافته نبود، بلکه بر مبنای اصالت این کتاب‌ها انجام شد. البته منظور من از اصالت همون اعتبار نویسنده هاست. در اینجا میخوام به چند اصل کلی اشاره بکنم که برای تعیین رسمیت کتاب‌های عهد جدید مورد استفاده قرار گرفت. اولین مورد اینه که نوشته شدن کتاب‌ها توسط رسولان یا شاگردان اونها از مهمترین اصول بود. یعنی کتاب‌ها میبایست توسط رسولان مسیح یا شاگردان بسیار صمیمی و نزدیک اونها نوشته شده باشن، به طوری که با آثار رسولان برابر شمرده بشن. اصل دیگری که برای انتخاب رعایت شد عبارت بود از مناسب بودن قرائت اونها در ملأ عام. و اصل سوم این بود که کتب عهد جدید میبایست مورد قبول همه باشه، به این مفهوم که آیا کتاب مورد نظر توسط تمام اجتماعات مسیحی پذیرفته شده بود یا نه. آخرین مورد در رابطه با اصول تعیین کننده رسمیت کتب عهد جدید این هست که علاوه بر تمام سه موردی که عرض کردم، محتوای کتاب از نظر روحانی در درجه عالی باشه و در نهایت لازم بود در کتاب دلیلی حاکی از الهامی بودن توسط روح القدس وجود داشته باشه. قبل از خاتمه قرن دوم میلادی تمام کتاب‌های عهد جدید به استثنای 7 کتاب به عنوان کتاب‌های رسمی عهد جدید پذیرفته شد. این 7 کتاب عبارت بودن از عبرانیان، دوم و سوم یوحنا، دوم پتروس، یهودا، یعقوب و مکاشفه یوحنا. ولی قبل از پایان قرن چهارم تمام 27 کتابی که عهد جدید فعلی رو تشکیل میده و ما اون رو به عنوان انجیل عیسی مسیح میشناسیم توسط تمام کلیساهای مغرب زمین به عنوان کتب رسمی و معتبر عهد جدید پذیرفته شدن. خب عزیزان، این بود یک بررسی اجمالی بر اصالت و اعتبار و رسمیت کتاب‌های مختلف کتاب مقدس. امیدوارم که این برنامه مورد توجه شما قرار گرفته و باعث شده باشه که نه فقط معلومات بلکه رابطه ما با خدا نزدیک‌تر بشه. وقتی ما رابطمون با کتاب و کلام خدا نزدیک میشه، وقتی میفهمیم این کلام واقعا کلام ثبت شده خدا هست، ارتباطمون با خدا هم نزدیک‌تر خواهد شد. من از شما دعوت میکنم که در برنامه بعدی نیز به ما بپیوندید. موضوع جلسه آینده در رابطه با الهامی بودن کتاب مقدس خواهد بود. پس تا برنامه آینده و روز دیگر شما رو به خدای بزرگ میسپارم. خدا یار و نگهدار شما باشه.